به نام خدا، من زهرا ایمانی دیزجیکان هستم و مدرس زبان فرانسه. در این آموزش قراره که با هم لغات مقدماتی این زبان رو یاد بگیریم. اما ضرورت یادگیری این لغات چی هستش؟ به این مثال توجه کنید. اگر شما نکات گرامری یک زبان رو خوب بهش تسلط داشته باشید، اما لغات مربوط به فقط یک شرایط گفتاری رو ندونید، نمیتونید منظورتون رو فقط با استفاده از این نکات گرامری به طرف مقابلتون برسونید. پس لازمه برقراری ارتباط موفق در یک زبان یادگیری لغات و اصطلاحات در کنار یادگیری بخش‌های دیگه این زبان هستش. بریم سراغ اولین بخش از آموزشمون که معرفی کردن لا پرزنتاسیون. این فصلمون خودش از 4 تا زیربخش تشکیل شده که عبارتند از سلوی، نحوه سلام دادن و احوال پرسی کردن، لا پولیتس، چگونگی رعایت ادب، لا کمیونیکاسیون، نحوه برقراری ارتباط درست و در آخر او تلفن، چگونگی کار کردن با تلفن و تماس گرفتن. اما چجوری باید تو این زبان سلام و احوال پرسی کنیم؟ قبل از رفتن سراغ یادگیری این لغات مربوط به سلام و احوال پرسی، بهتره که این نکته ای رو من بهتون گوشزد کنم. در زبان فرانسه سلام کردن و احوال پرسی کردن در موقعیت‌های مؤدبانه و رسمی با موقعیت‌های دوستانه متفاوت هستش. اگر شما اولین بار کسی رو دارید میبینید یا با کسی صحبت میکنید که از لحاظ سنی از شما بزرگتر هستش یا توی یک محیط رسمی و اداری قرار دارید، باید از اصطلاحات مؤدبانه و رسمی استفاده کنید. در حالی که اگر با فردی صحبت میکنید که باهاش دوست هستید یا آشناتون هستش یا با یک کودک، با یک خردسال، با یک بچه‌ای دارید صحبت میکنید، از اصطلاحات دوستانه تر باید استفاده کنید. بریم سراغ یادگیری این اصطلاحات. اگه شرایط دوستانه بود 4 تا لغت رو میتونید استفاده کنید. البته دوتای اولی که بونژور و بونسوار هستش هم برای شرایط دوستانه استفاده میشه هم برای شرایط رسمی. چه تفاوتی داره؟ تفاوتش اینه که بعد از بونژور و بونسوار اسم کوچیک یا پرنو استفاده میکنید. بونژور برای زمانی که هوا هنوز تاریک نشده و صبح و بونسوار زمانی که هوا تاریک شده و عصر هستش. par exemple bonjour محمد، bonjour مینا، bonsoir علی، سالو و کوکو هم کاملا دوستانه هستند. در حالت رسمی هم دوباره از بونژور و بونسوار نسبت به اون زمان و تایمی که استفاده میکنیم باید استفاده کنیم، اما بعدش القاب رسمی استفاده میشه، مثل مسیو یعنی آقا، مدام یعنی خانم و مادموازل یعنی دوشیزه. par exemple bonjour monsieur احمدی، bonsoir madame زرچینی. بعد از سلام کردن میرسیم به پرسیدن حال و احوال. دقیقاً مثل سلام دادن 2 تا حالت رسمی و دوستانه داره. حالت رسمی باید از ضمیر vous یا شما استفاده کنیم. Vous allez bien؟ Vous allez bien؟ خوبید؟ Comment allez-vous؟ حالتون چطوره؟ اگر هم حالت دوستانه داشت از ضمیر tu یا تو استفاده میکنیم. Tu vas bien؟ Tu vas bien؟ Comment vas-tu؟ Ça va یا ça va bien؟ Comment ça va؟ Tu vas bien؟ خوبی؟ Comment vas-tu؟ چطوری؟ خب حالا چجوری به این سوالات جواب بدیم؟ بستگی به حالتون جواب دادن میتونه متفاوت باشه. البته امیدوارم که همیشه از حالت اولی استفاده کنید. اگر حالتون خیلی خوب بود میگید je vais super bien یا je vais très bien. اگر میخواستید به صورت ژنریک یا کلی تر جواب بدید میگید oui merci je vais bien، ça va bien merci یا merci bien.
اگر نه خیلی خوب بودید نه خیلی بد بودید، یعنی 50-50 بودید، از این سه تا اصطلاح میتونید استفاده کنید. بف، پمل، کمسی، کمسا، یعنی بدک نیستم پمل، بدک نیستم، کمسی کمسا، 50-50 میگذره. اما اگه خدایی نکرده حالتون بد بود، با توجه به شرایطی که دارید باز میتونید از اصطلاحات مختلف استفاده کنید. اگر بخواید به حالت کلی بگید که حالم خوب نیست، میگید No, ça ne va pas très bien. Ça ne va pas très bien. یا Je ne vais pas très bien. یا Je ne me sens pas très bien. اگر حالتون بد بود، بیمار بودید یا خسته بودید، از این اصطلاح استفاده میکنید. Je suis malade. Je suis malade. یا Je suis malade. اگر خسته بودید، Je suis fatigué. Je suis fatigué. Je suis fatigué. این اوی آخر هم که اینجا گذاشتم مربوط میشه به کسی که خانم هستش و داره صحبت میکنه. میدونید که ادجکتیو ها در زبان فرانسه با توجه به جنسیت شخصی که داره صحبت میکنه متفاوت هستش. پس اگر من بخوام بگم خسته هستم میگم Je suis fatigué با این یک اوی اضافه آخرش. مورد بعدی اصطلاح هستش که براتون میخونم. Je ne me sens pas dans mon assiette یا Je ne suis pas dans mon assiette. به صورت تحت لفظی معنیش میشه من je ne me sens pas یا je ne suis pas. من توی بشقابم نیستم. اسیت یعنی بشقاب. اما به صورت کلی بگیم یعنی از لحاظ روحی و از لحاظ جسمی تو حال مساعدی قرار ندارم. برای گرسنگی و تشنگی هم از فعل avoir استفاده میکنید. avoir یعنی داشتن. j'ai faim. j'ai faim. من گرسنم. j'ai soif. من تشنه هستم. اگر کسی رو بشناسید بخواید بپرسید که چه خبر، میگید quoi de neuf. quoi de beau. quoi de neuf. quoi de beau. اگر اتفاقی افتاده میتونید اون رو تعریف کنید، اما اگر چیز خاصی پیش نیامده میتونید بگید rien de spécial. rien de spécial. rien de bien. rien de bien یا rien de neuf. یعنی همیشگی، چیز خاصی پیش نیامده، سلامتی. یا le train-train quotidien. le train-train quotidien. این یک اصطلاحه به معنی این که میرم سر کار برمیگردم خونه. همون زندگی عادی روزانه. بعد از سلام و احوال پرسی کردن میرسیم به شیوه های خداحافظی کردن. این شیوه ها میتونن با توجه به زمان تغییر کنن. مثلا ما میتونیم از حرف اضافی ا با اکسان گرو برای روزهای هفته استفاده کنیم. ا لندی تا دوشنبه. برای موارد دیگه هم استفاده میشه مثل ا demain تا فردا. ا la semaine prochaine تا هفته بعد. برای زمانهای خاص هم استفاده میشه. ا bientôt به زودی میبینمت یا ا tout à l'heure چند ساعت بعد میبینمت. این شیوه خداحافظی با توجه به موقعیت هم تغییر میکنه. برای حالت دوستانه سلو میتونیم استفاده کنیم. درسته سلو هم برای سلام استفاده میشه هم برای خداحافظی. حالت رسمی au revoir یعنی به امید دیدار یا adieu میتونیم استفاده کنیم، خدا نگهدار. و bon journée و bon soirée هم میتونیم استفاده کنیم. bon journée حالت خداحافظی بونژور هستش، روز خوبی داشته باشید. bon soirée حالت خداحافظی bonsoir هستش، یعنی عصر خوبی داشته باشید. برای معرفی کردن سوالهای مختلفی میتونیم بپرسیم، از جمله کی اس، سکی یا کی سه هستش به معنی این که ایشون کی هستن. در حالتهای دوستانه و صمیمانه میتونیم بپرسیم اسکو تو کنه ژان، آیا تو ژان رو میشناسی؟ اسکو تو کنه ژان. کنه از فعل کنتر میاد به معنی شناختن. اگر جواب مثبت بود که نیاز به معرفی نداره، جواب منفی بود از فعل پرزانته استفاده میکنیم
Je te présente جان، من جان رو بهت معرفی میکنم. یا خیلی ساده میگیم voilà voici mon collègue جان، همکار من جان، این هم همکار من جان. voilà voici یعنی این هم، mon collègue همکار من جان. در حالت رسمی تر اگر میخواید کسی رو معرفی کنید، به جای ضمیر تو باید از ضمیر vous شما استفاده کنید. Je vous présente معرفی میکنم Monsieur Legendre، من آقای لژاندر رو بهتون معرفی میکنم. و بعد اگر خواستید میتونید لقب جایگاه اون شخص رو بگید. Le directeur de cette entreprise، رئیس این شرکت هستش آقای لژاندر. یا خیلی ساده میتونید بگید c'est monsieur Legendre، c'est monsieur Legendre. برای جواب دادن از یکی از صفت‌ها، از یکی از این صفت‌هایی که اینجا داریم میتونید استفاده کنید. content contente، این ای که داریم برای حالت مؤنثه، کسی که گوینده است که اگر خانوم باشه باید بگه contente. ravi ravi تغییر نمیکنه. heureux heureuse. میگیم یا je suis content je suis contente یا contente ravi heureux یا heureuse de. بستگی به کسی که داریم ملاقاتش میکنیم میتونیم از ضمیر تو یا از ضمیر vous استفاده کنیم. اگر دوستانه هستش تو میگیم، اگر رسمی هستش vous میگیم. به عنوان مثال برای یک دوستی contente de te rencontrer de te rencontrer، خوشحالم که ملاقاتت میکنم. یا heureuse je suis heureuse de vous rencontrer، خوشحالم که شما رو ملاقات میکنم. یا میگید je suis contente de vous connaître، خوشحالم که میشناسمتون. و در آخر میگید enchanté enchanté، خوشبختم. enchanté از دیدار شما خوشبختم. بعد از پرزانته میرسیم به accueillir، خوش آمدگویی کردن. از چه اصطلاحاتی باید استفاده کنیم؟ از فعل انتره میتونید استفاده کنید با توجه به شرایط. اگر رسمی بود میگیم انتره، اینا البته حالت امری هستن، بفرمایید انتره. اسیوو فعل سسوار هستش یعنی بشینید، یا میگیم انتر اسیتوا، بفرما بشین. و بعدش میگیم سیل وو پلی یا سیل تو پلی یعنی خواهش میکنم. اگر بخواید بگید که خیلی خوشحالم از دیدنت میگید ça me fait plaisir de vous voir ou de te voir. خیلی خوشحالم ça me fait plaisir de vous voir از دیدن شما ou de te voir از دیدن تو. اما اگه کار اشتباهی کردیم و میخواستیم عذرخواهی کنیم چه اصطلاحاتی باید استفاده کنیم؟ s'excuser یا عذرخواهی کردن در زبان فرانسه با توجه به موقعیت‌ها متفاوت هستش. اگر حالت رسمی بخواید عذرخواهی کنید میگید pardon je suis désolé یا désolé excusez-moi. اگر دوستانه بود میگید excuse moi منو ببخش. بخواید به کسی که از شما عذرخواهی کرده جواب بدید از این اصطلاحات استفاده میکنید. je vous en prie، خواهش میکنم. je vous en prie. ce n'est rien یا ce n'est pas grave یعنی مشکلی پیش نیامده، چیز خاصی نیست. یا برای دوستانه میگید je t'en prie، خواهش میکنم. de rien، چیز خاصی انجام ندادم، کار خاصی نکردم. برای درخواست کردن چطور؟ demander poliment، comment demander poliment، چجوری مؤدبانه درخواست کنیم؟ از یکی از این سه اصطلاحات استفاده میکنید. vous pouvez، شما میتونید. tu peux، تو میتونی. je voudrais، من میخوام. je voudrais خیلی قرار استفاده بشه، برای خرید کردن هم این رو استفاده میکنیم. par exemple vous pouvez me donner votre avis sur ce livre، میتونید نظرتون رو در مورد این کتاب به من بگید. یا میرید یه قهوه سفارش بدید میگید je voudrais un café s'il vous plaît. je voudrais un café s'il vous plaît. برای جواب مثبت دادن میگید oui bien sûr، آره چرا که نه، bien sûr حتما، اوکی، pas de problème، هیچ مشکلی نیست، ça va ça marche، برای من اوکی هستش. یا میتونید حالا تشکر کنید. اگر کسی به شما جواب مثبت داد میگید merci beaucoup merci beaucoup، خیلی ممنونم. merci à vous، از شما ممنونم. merci à toi، از تو ممنونم. او merci mille fois، هزاران بار تشکر. بریم سراغ سویته یا آرزو کردن. چجوری بتونیم
آرزو کنیم. ابتدا دوتا ما ادجکتیو داریم اینجا، بون و بون، که از یک ریشه هستن. بون حالت مذکر هستش، بون حالت مؤنث هستش. par exemple bon courage، bon courage، موفق باشی. اگه کار سختی کسی بخواد انجام بده این رو استفاده میکنیم، bon courage. bon voyage، bon voyage، سفرت به خیر باشه. bon appétit، bon appétit، اینجا لیزون خواهیم داشت. نوش جان، bon anniversaire، دوباره لیزون خواهیم داشت، تولدت مبارک. برای بون هم اسامی مؤنث رو استفاده میکنیم براش. bon nuit، bon nuit، نوی کلمه مؤنثه، پس بون رو استفاده میکنیم. نه رو باید تلفظ کنیم. bon nuit، شب بخیر. bon année، سال نو مبارک باشه. bon chance، موفق باشی. اینو معمولا آخر ورقه ها می نویسن، یا مدرس قبل از اینکه، یا معلم قبل از اینکه بچه ها شروع به امتحان کنن از این استفاده میکنه. bon chance les étudiants. یا bon vacances، bon vacances، تعطیلات خوش بگذره. vacances هم جمع هستش هم مؤنثه، پس bon رو مؤنث میاریم هم اس اضافه میکنیم آخرش. تلفظش یادتون نره، bon نزل هستش، bon نه رو تلفظ میکنیم. یا میتونیم از joyeux استفاده کنیم، joyeux نوئل، نوئل مبارک. joyeux anniversaire، اینجا هم لیزون داریم، joyeux anniversaire، تولد مبارک باشه. از اصطلاحات دیگه هم میتونیم استفاده کنیم، مثلا برای استراحت و خواب خوش به کسی بگیم dors bien یا dormez bien، خوب بخوابید، dormez bien، از فعل dormir میاد خوابیدن. یا repose-toi bien، reposez-vous bien، se reposer میاد استراحت کردن، repose-toi bien، خوب استراحت کنید. reposez-vous bien، خوب استراحت کنید. برای سال جدید هم بخوایم آرزوی خوب کنیم میگیم tous mes vœux، tous mes vœux، تمام آرزوهای خوب من برای شما. اما برای جشن عروسی و تولد میتونیم بگیم félicitations، toutes mes félicitations، یا tous mes vœux de bonheur. félicitations، toutes mes félicitations، مبارک باشه. tous mes vœux de bonheur، با تمام آرزوهای خوشبختی من برای شما. البته félicitations و toutes mes félicitations برای موقعیت های دیگه هم استفاده میشه، مثلا ارتقای رتبه یا قبولی در یک آزمون. چارتی که اینجا میبینید در مورد فعل هایی هستش که برای برقراری ارتباط یا la communication استفاده میشن. اولین فعلی که داریم فعل پغله هستش، فعل گروه اول er داره آخرش، یعنی حرف زدن. با حرف اضافه های مختلفی استفاده میشه. par exemple parler à quelqu'un، با کسی صحبت کردن اما فرد مقابل یعنی شنونده فقط گوش میده. parler avec quelqu'un، با کسی صحبت میکنیم اما شنونده به ما جواب میده. parler de quelqu'un ou de quelque chose، یعنی در مورد چیزی یا در مورد کسی صحبت کردن. par exemple به عنوان مثال Je parle à mon ami de mes activités préférées. من دارم با دوستم صحبت میکنم، دوستم فقط شنونده است. در مورد چی؟ de mes activités préférées، در مورد فعالیت های مورد علاقم. او je parle avec mon père، من با پدرم دارم صحبت میکنم، پدرم هم به من داره جواب میده. فعل بعدی که داریم dire هستش، فعل گروه سومه، یعنی گفتن به کسی. ou raconter une histoire، un conte à quelqu'un. raconter une histoire، histoire داستان، conte قصه، تعریف کردن داستان یا قصه به کسی. و در مقابل شخص شنونده چی کار میکنه؟ écouter میکنه، گوش میده. par exemple elle dit à ses amis qu'elle va apprendre le français. اون به دوستاش گفت که قراره فرانسه یاد بگیره. ou chaque nuit Julie raconte des contes à ses fils. هر شب جولی تعریف میکنه قصه هایی رو برای پسراش. les fils چیکار میکنن پسراش؟ les fils écoutent Julie، به جولی گوش میدن. این قسمت رو با یک مثال شروع میکنم. Il vaut mieux dire la vérité que mentir.
dire la vérité راست گفتن mentir ou faire les mensonges دروغ گفتن. il vaut mieux بهتره که به جای اینکه دروغ بگیم راست بگیم. il vaut mieux dire la vérité que mentir. بریم سراغ ادجکتیو ها و فعل های دیگه‌ای که کاربرد دارن برای برقراری ارتباط. d'abord il parle beaucoup. اون خیلی صحبت میکنه. beaucoup یعنی خیلی. tu parles de Jean. در مورد ژان داری صحبت میکنی. oui il est bavard. اون خیلی حرف میزنه. être bavard یا être bavard یعنی پر حرف بودن. صفت ها همیشه با فعل être استفاده میشن و تطابق پیدا میکنن. Jacques raconte beaucoup de blagues. raconter des blagues به معنی جوک گفتن هستش. ژاک کلی جوک تعریف میکنه. tu es sérieux ou tu es sérieuse. sérieux یعنی جدی. جدی میگی؟ جدی هستی؟ no je plaisante. plaisante به معنی شوخی کردن. نه من شوخی میکنم. ou Julie ne parle pas en public. elle est timide. Julie در عموم صحبت نمیکنه. در جمع صحبت نمیکنه. چرا؟ elle est timide. برعکس باور یا باورد هستش. برای اینکه خجالتیه. تیمید چون آخرش داره دیگه لازم نیست تطابق بدید برای مذکر یا مؤنث بودن. فعل دیگه هم که داریم باورده هستش. یعنی کسی که زیاد صحبت میکنه. زیاد صحبت کردن. افعال دیگه که بیشتر در کلاس درس استفاده میشه عبارتند از poser des questions à quelqu'un. Par exemple, j'ai posé une question à mon prof. از استادم سوال پرسیدم. demander à quelqu'un از کسی درخواست کردن. j'ai demandé un stylo à mon ami pour écrire. از دوستم برای نوشتن خواستم که خودکارش رو به من بده. ou répondre à quelqu'un به کسی جواب دادن. mon frère m'a posé une question. برادرم از من سوالی پرسید. et j'ai répondu immédiatement. و من سریع بهش جواب دادم. و در آخر expliquer رو داریم یعنی توضیح دادن. j'ai expliqué à mon ami comment résoudre ce problème. به دوستم توضیح دادم که چجوری این مسئله رو حل کنه. این پروبلم رو حل کنه. افعال به درد بخور دیگه‌ای که هستن c'est d'abord prononcer. prononcer هستش تلفظ کردنه. par exemple cette prononciation est incorrecte. این تلفظ incorrect اشتباهه. non je pense qu'il a un accent anglais. نه فکر کنم که یه لهجه انگلیسی داره. اکسان یعنی لهجه. یه مثال دیگه mon professeur m'a dit que. mon professeur m'a dit que je dois améliorer mon accent. باید لهجه‌مو رو بهتر کنم. ou par exemple j'aime beaucoup écouter cette actrice prononcer les mots en français. دوست دارم به این بازیگر حالا گوش کنم وقتی که داره کلمات رو به فرانسوی تلفظ میکنه. بخش بعدی پرسیدن معنی la signification. معنی. میتونیم از این اصطلاحات از این سوالات استفاده کنیم. qu'est-ce que ça veut dire ou qu'est-ce que ça signifie la communication. برای جواب دادن ça veut dire ça signifie le sens de ce mot est parler avec quelqu'un. parler avec quelqu'un با کسی صحبت کردن. برای expliquer یا توضیح خواستن یا توضیح دادن on peut dire comment on peut dire ou traduire la vérité en personne. چجوری میتونیم بگیم یا چجوری میتونیم traduire کنیم یعنی این رو به فارسی برگردونیم. la vérité en personne. personne یعنی به فارسی. on dit راستی و درستی. ترجمه کردن traduire بهش میگیم راستی و درستی. on peut dire vous pouvez répéter. یه چیزی رو نشنیدیم و میپرسیم که میتونید تکرار کنید. par exemple je ne connais pas ce mot. vous pouvez répéter. میتونید این رو تکرار کنید. vous pouvez expliquer une autre fois à nouveau. میتونید دوباره توضیحش بدید. une autre fois یه بار دیگه à nouveau جدید. s'il vous plaît لطفا. qu'est-ce que vous dites؟ چی گفتید؟ یا میتونید بگید désolé pardon je ne comprends pas. من متوجه نشدم. یک مثال دیگه par exemple excusez-moi vous pouvez répéter la question s'il vous plaît. خیلی عذر میخوام میتونید سوال رو دوباره
تکرار کنید سوال رو تکرار کنید ou vous pouvez répéter lentement vous pouvez répéter lentement میتونید آرومتر تکرار کنید je suis en train d'apprendre cette langue من در حال یادگیری این زبان هستم بریم سراغ پرسیدن نظر ایده demander l'opinion از این اصطلاحات میتونید استفاده کنید par exemple qu'est-ce que tu penses de ce film در مورد این فیلم چه فکری میکنی penser یعنی فکر کردن de cette idée de ce film qu'en pensez-vous tu en penses quoi اینا یعنی در موردش چی فکر میکنی est-ce que vous êtes d'accord آیا شما موافقی d'accord یعنی موافق بودن tu es d'accord تو موافقی ou quelle est ton opinion نظرتون چیه نظر تو چیه با توجه به موقعیت میتونیم رد کنیم refuser کنیم یا قبول کنیم accepter کنیم par exemple je ne suis pas d'accord یعنی موافق نیستم je suis d'accord یعنی موافقم je suis pour یعنی من موافقم je suis contre مخالفم c'est vrai کاملا درسته non ce n'est pas correct نه صحیح نیستش tu as raison vous avez raison یعنی شما حق دارید avoir raison اصطلاحی هستش برای گفتن این که شما حق دارید je crois que c'est une bonne idée فکر میکنم که ایده خوبیه bonne idée ایده خوبیه croire از فعل croire میاد یعنی فکر کردن باور داشتن penser فکر کردن je trouve que c'est une mauvaise idée فکر میکنم که ایده بدی باشه موزی باشه بریم سراغ بخش بعدی که پروپوزه هستش پیشنهاد دادن به عنوان مثال میخواد یک کسی رو به قهوه دعوت کنید از فعل وولوار استفاده میکنید فعل گروه سوم هستش tu veux du thé چای میخوای vous voulez venir میخواید بیاید باز هم میتونیم قبول کنیم accepter کنیم با این اصطلاحات oui avec plaisir bien sûr با کمال میل حتما je veux bien حتما خیلی هم میخوام ça me fait plaisir با کمال میل volontiers c'est très gentil de ta part خیلی لطف میکنی لطف شما رو میرسونه on peut refuser میتونیم رد کنیم بگیم non merci نه ممنونم c'est gentil je suis désolé je ne peux pas من نمیتونم یا بگیم که اهمیتی نداره برامون comme tu veux هر جوری که میخوای ça m'est égal برای من فرقی نداره بریم سراغ انویته کردن دعوت کردن vous êtes libre vous êtes disponible و بعدش زمان رو میانیم vous êtes libre وقتتون آزاده در دسترس هستید vous êtes disponible par exemple vous êtes libre le week-end prochain آیا آخر هفته بعدی لیبر وقتتون آزاده باز میتونید رفوزه کنید ردش کنید یا اکسپت کنید با این اصطلاحات وی سمو کاملا برای من مناسبه وی سمو کنویان کاملا برای ما مناسبه وی c'est bien ou oui je suis disponible یعنی در دسترس هستم oui je suis libre وقتم آزاده یا ردش کنید رفوزه کنید no désolé c'est dommage متاسفم خیلی بده c'est dommage je suis pas libre je ne suis pas libre من وقتم آزاد نیست یا je suis occupé je suis prise یا pris je suis occupé یعنی من سرم شلوغه نمیتونم بیام یا میتونی بگی je ne suis pas là ce jour-là من اونجا نیستم اون روزی که من رو دعوت کردید ce jour-là par exemple این مثالی که زدم vous êtes libre le week-end prochain oui je suis libre یا میتونی بگی désolé je ne suis pas disponible je ne suis pas disponible je ne suis pas libre je ne suis pas là ce jour-là چگونگی صحبت کردن با تلفن این بخش رو به دو قسمت تماس گیرنده و جواب دهنده تقسیم کردیم به حالت مکالمه‌ای ابتدا وقتی با کسی تماس میگیرید میگید الو bonjour یا فقط bonjour و بعد میگید je voudrais parler à je pourrais parler à j'aimerais parler à یعنی میتونم با کسی صحبت کنم بعد از اسم فرد مورد نظرتون رو میگید ستای اولی
رسمی تر هستش. آخری اسکو جولی الا غیر رسمی تر. جولی اسم کوچیکه. شخص جواب دهنده از شما میخواد که خودتون رو معرفی کنید. C'est de la part de qui؟ کی پشت خطه؟ از طرف کی هستش؟ Qui est à l'appareil؟ Puis-je savoir qui est à l'appareil؟ میتونم بدونم که کی پشت خطه؟ بعد شما خودتون رو معرفی میکنید با اصطلاحات Je m'appelle، Je suis، C'est à l'appareil، Moi c'est. Je m'appelle زهرا ایمانی. C'est زهرا ایمانی à l'appareil. و بعد از شما میخواد که چند ثانیه صبر کنید. Vous pouvez patienter s'il vous plaît؟ میتونید صبر کنید لطفاً. Ne quittez pas، جایی نرید، منتظر بمونید. Un instant، یه لحظه. Je vous le passe، من گوشی رو بهشون میدم. اگر طرف مقابل اونجا بود، جولی c'est pour toi. جولی با تو کار دارن، c'est pour toi. اگر نبود، désolé elle n'est pas là. اون اینجا نیست، elle n'est pas là. Elle est difficile à joindre، à contacter. joindre یعنی تماس گرفتن. سخته که باهاش تماس بگیریم. Je suis désolé monsieur est en ligne. خیلی عذر میخوام، آقای فلانی پشت خط هستن، سرشون شلوغه. اگر شماره تلفنتون رو نداشتن ازتون میخوان که شماره تلفنتون رو بگید. Il a votre numéro de téléphone؟ آیا ایشون شماره تلفنتون رو دارن، نمره دو تلفن؟ اگر هم پیامی داشتید ازتون میپرسن که اگر پیامی دارید بهشون برسونن. Est-ce que je peux prendre un message؟ prendre un message یعنی پیام گرفتن. میتونم پیامتون رو بگیرم؟ Vous voulez laisser un message؟ میخواید پیامی رو بذارید. laisser un message گذاشتن پیام. اگر جوابتون مثبت بود میگید Oui. Est-ce que vous pourriez demander à Julie de me téléphoner à 20h؟ آیا میتونید؟ pourriez از فعل pouvoir میاد. بخواید از جولی که به من تلفن کنه، زنگ بزنه. à 20h ساعت 20. اگر جوابتون منفی بود میگید No je rappellerai plus tard. نه من بعداً زنگ خواهم زد. rappeler یا rappeler به معنی دوباره زنگ زدن هستش. فعلای دیگه ای داریم برای زنگ زدن مثل تلفن اکلکن، appeler، rappeler یا appeler و rappeler هم گفته میشه. دقت کنید تلفن حرف اضافه داره، appeler و rappeler حرف اضافه نداره. برای مساج، SMS و تکستو هم اگر بخوایم پیامی رو بفرستیم میگیم envoyer un message، envoyer un SMS، envoyer un texto. اگر پیامی رو دریافت میکنیم از فعل recevoir un message، recevoir un SMS یا recevoir un texto استفاده میکنیم. همینطور که در مکالمه هم داشتیم prendre un message یعنی گرفتن پیام، laisser un message که برعکسش هستش au contraire on a laissé un message یعنی گذاشتن پیام. si quelqu'un nous téléphone، اگر کسی به ما زنگ زد on peut répondre au téléphone، میتونیم جواب بدیم به تلفن. سوالات قسمت saluer با عبارات مناسب کامل کنید. Vous rencontrez votre collègue monsieur محمدی ce matin. شما همکارتون آقای محمدی رو صبح ملاقات میکنید. با عبارت مناسب کاملش کنید. جواب: Bonjour monsieur محمدی. Vous allez bien؟ Merci. Je vais bien et vous؟ Je vais bien, merci. سوال دوم: dire au revoir، خداحافظی کردن. Le soir quand je m'en vais je dis. زمان عصر وقتی که مکانی رو ترک میکنم je m'en vais je dis میگم bonjour، bonne journée، bonne soirée. comment allez-vous؟ جواب درست میشه bonne soirée. سوال سوم: ça va quand vous ne vous sentez pas très bien، وقتی که حالتون خوب نیست. ça va super bien،
Je suis malade. Je vais bien. pas mal. جواب درست. Je suis malade. سوال بعدی پرزانته معرفی کردن. شما معرف دوستتون برای یک موقعیت شغلی بودید و با او برای مصاحبه کاری همراه میشید و اون رو معرفی میکنید. Entrez. Bonjour messieurs. Asseyez-vous s'il vous plaît. Bonjour monsieur Safai. و اینجا دوستتون رو معرفی میکنید. Je vous présente. Je vous présente monsieur محمدی par exemple به عنوان مثال. Mon ami دوستم. Enchanté. Je suis content de vous rencontrer. souhaiter آرزو کردن. C'est l'anniversaire de mon ami jeudi. تولد دوستمه. چی باید بگم؟ A. Bonne soirée. B. Bon courage. C. Joyeux anniversaire. D. Bonne année. جواب درست. C. Joyeux anniversaire. برای عذرخواهی کردن. Vous êtes en retard. دی رسیدید. Vous dites A. Ça va. B. Désolé. C. Coucou. D. Je vous en prie. جواب درست. B. Présenter. فرض کنید به شرکتی زنگ زدید و میخواید با فردی صحبت کنید. نفر اول. Bonjour. Je voudrais parler à monsieur. بعدش اسم رو میارید. C'est de la part de qui? C'est madame Esfahani à l'appareil. Un instant, je vous le passe. Un peu plus tard. Je suis désolée. Monsieur est en ligne. Vous voulez laisser un message? Oh non, merci. Je rappellerai plus tard. به سوالات پاسخ دهید. البته این رو خودتونم میتونید پاسخ بدید. جواباتون میتونه متفاوت باشه. حالا با توجه به نظری که خودم دارم جواب میدم. Répondez aux questions. Code 9. Rien de spécial. Comment ça va? Ça va bien, merci. Qui est-ce? C'est madame Zargari. Vous parlez de quoi? Je parle de Jacques. Tu es libre ce soir? Oui, je suis libre. Pourquoi? Quelle est votre opinion? Je suis contre. Vous voulez venir? Bien sûr. در این سوال متنی داریم. باید با استفاده از این کلمات و عبارات این متن رو کامل کنید. Timide, explique. Occupé, pose. Pardon, téléphoner, parle. Bonjour, écoute, texto. بریم سراغ متن. Aujourd'hui, j'envoie son camarade de fac, Jacques. امروز ژان هم کلاسی دانشکده‌اش رو دید. camarade de fac که اسمش ژاکه. Et il lui dit بهش چی گفت؟ Bonjour. Et il lui dit bonjour. Il parle à son ami de ses activités préférées. با دوستش صحبت کرد در مورد چی؟ در مورد فعالیت‌های مورد علاقه‌اش. Et il s'explique. بهش توضیح داد. L'une de ses activités sportives préférées. یکی از فعالیت‌های ورزشی مورد علاقه‌اش رو توضیح داد. Il parle de judo. Il parle de judo. در مورد جودو صحبت کرد. Jean écoute ses explications et par la suite Jean گوش کرد به توضیحاتش و بعدش il pose plusieurs questions. کلی سوال پرسید. Jean était très surpris. خیلی تعجب کرده بود جان. چرا؟ car à la fac چون توی دانشگاه توی دانشکده son ami n'aimait pas parler en public. دوستش دوست نداشت که توی عموم تو جمع صحبت کنه. Et il était timide. خجالتی بود. Jacques invite Jean chez lui, mais comme il était Jacques, دوستش ژان رو دعوت کرد خونش chez lui, mais comme il était اما چون occupé بود, comme il était occupé, سرش شلوغ بود, il refuse son invitation, رد کرد دعوتشو. En lui disant, در حالی که بهش میگفت pardon, عذر میخوام. Ensuite, c'est passe. Jacques demande son numéro de téléphone pour téléphoner et envoyer un texto. بعدش هم ژاک ازش شماره تلفنش رو خواست که چیکار کنه؟ بهش زنگ بزنه یا بهش SMS بفرسته.